یه کوهی از پول، یه کوهی از موقعیت‌های شغلی، یه کوهی از زندگی خوب، یه کوهی از خوشبختی. خیلی ساده است. هر کدوم رو بپسندی نوش جونت عزیزم. بدبختی رو میپسندی نوش جونت، خوشبختی رو میپسندی نوش جونت. سلام به شما کنکور توییتی دوست داشتنی و خوش اومدید به چنل یوتیوب ما. با قسمت اول از دوره کنکوری بی‌نهایت در خدمتتون هستم. این قسمت اسمش هست مارشملو کنکوری، در رابطه با یکی از موضوعات خیلی خفن روانشناسی و چیزی که تمام کنکوری‌های کشور ما باهاش درگیرن. امروز میخوام باهاتون صحبت کنم. برای اینکه ویدیوهای به این خفنی، ویدیوهای به این توپی و عالی رو توی چنل ما از دست ندی، حتما همین الان این زیر چنلمون رو سابسکرایب کن که ویدیوهای جدید گذاشتیم متوجه بشی. چیزایی که اینجا واسهتون میگم اصلا توی پیج اینستاگراممون نیست و هیچ جای دنیای کنکوری پیدا نمی‌کنید. پس هر کسی سابسکرایب نکنه بهش قول میدم یه روزی پشیمون میشه که چرا به من نگفتید این ویدیوی خفن، این آموزش خفن رو اینجا گذاشتید و من از دستش دادم. عنوان ویدئو کمی شاید واسهتون عجیب باشه، مارشملو کنکوری. مارشملو چیه؟ مارشملو رو همتون اسمشو شنیدید. اینها هستن، عکسشو میذارم این گوشه واسهتون. یک سری خوراکیایی هستن که حالا نمونهشو توی ایران پیدا نمی‌کنی، یعنی به این شکل نیست، ولی یه سری پف‌پفایی هستن. حالا شاید این دارینم ببینید، شاید این اسمشو بتونیم بذاریم مارشملو. سال 1973 یه تحقیق روانشناسی فوق‌العاده خفن توی دانشگاه استنفورد انجام شد. یه نتایج خیلی عجیب غریب داشت، واقعا مغز آدم سوت میکشه. قضیه از این قرار بوده که به یه تعدادی از بچه‌ها قرار شده که توی یک اتاقی برن و یک سری مارشملو میدن. به هر کدوم از بچه‌ها گفته میشه که خب ما از اتاق میریم بیرون و این مارشملویی که جلوی تو هست این جایزه توه. اگر تحمل کردی تا وقتی که ما برگشتیم و نخورده بودی مارشملو تو، یه مارشملوی دیگه هم بهت جایزه میدیم، ولی باید صبر کنی و اصلا نخورده باشی مارشملو تو تا ما بریم و برگردیم. توی این آزمایش 2/3 این بچه‌ها تحمل نکردن، هیچ جوره تحمل نکردن که آقا صبر کنن و این مارشملو رو نخورن تا یاد یه جایزه بهشون بده، تا یه مارشملوی جایزه 2 تا مارشملو داشته باشن. و تنها 1/3 اون بچه‌ها تونستن تحمل کنن و جایزه‌شون رو گرفتن. این بچه‌ها تا بزرگسالی تحت پیگیری بودن و نتایج پیگیری‌های بزرگسالی و نوجوانیشون وحشتناک خفن‌تر بود. 1/3 از بچه‌هایی که صبر کرده بودن توی آینده آدمای موفق تری شدن. آره، تونستن جایگاه‌های علمی و مالی بهتری پیدا کنن و اون 2/3 شانسشون برای موفقیت کمتر و کمتر بود. یه موضوع فوق‌العاده مهم توی زندگی همه، مخصوصا شما کنکوری ها، مطرحه. همین آزمایش و همین تحمل کردن. خیلی از شماها توی زندگیتون یک سری چیزایی در اختیارتونه الان. گوشی موبایل هست، تفریحات هست، فیلم، سریال، مارشملوهایی شما دارید که همین الان بهتون دادن، ولی به همتون یه قولی دادیم ما. خانواده بهتون قول میده، مشاور کنکور بهتون قول میده، مدرسه قول میده که آقا یکم صبر کن، یکمی درس بخون، یکمی سختی بکش، 10 ساعت درس بخون، آزمون بده، تست بزن. اگر این کار رو کردی یه رتبه خوبی میاری. اگر یکمی صبر کردی یه مارشملوی دیگه هم بهت میدیم. اتفاق جالب اینجاست که اگر دقت کنید 1% کنکوری ها رتبه خوب میارن و بقیه اصلا خبری ازشون نیست. یه رتبه های کارت شارژی وحشتناک که اصلا نمیشه خوندشون و 1% کنکوری ها هستن که رشته های خوب قبول میشن. ببین، تست زدن، درس خوندن، فصلای کتابای کمک درسی همه یکسانه ها. اینجوری بخون، این کارو کن، اون کارو کن، همه یکسانه. یعنی واقعا تفاوتی بین دانش آموزها وجود نداره به غیر از یک چیز: شما چقدر تحمل داری که مارشملو تو همین الان نخوری. آره رفیق من، اکثر شماها مشکلتون اینه که دوست دارید همین الان مارشملویی که جلوتونه رو بخورید، دوست داری همین الان توی گوشیت باشی، دوست داری همین الان چت کنی، دوست داری همین الان فیلم و سریال ببینی، دوست داری الان خوش بگذرونی. نمیتونی تحمل کنی، تحمل نداری یه کمی صبر کنی، سختی بکشی. دیدی بچه‌ها چشماشون رو میبستن، خیلی زجر میکشیدن که آقا مارشملو رو نخورن. خیلی از شماها حاضر نیستید چنین کاری کنید، حاضر نیستید این سختی رو تحمل کنید. زندگی ما آدم‌ها خیلی ساده است رفیق من، خیلی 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 ساده است.
1/3 شاید هم کمتر، دقیقا مثل این تحقیق شاید کمتر از 1/3 آدمای جامعه که میبینید آدمای موفقی هستن، آدمایی هستن که زندگی مالی عالی دارن، جایگاه شغلی عالی دارن و واقعا خوشحالن. اکثر آدم‌ها توی این دنیا ناراحتن، اکثر آدما غم دارن، اکثر آدما افسردن، اکثر آدما دارن مینالن از همه چیز. قانون زندگیه. اون اکثری که دارن مینالن، میدونی چرا؟ چون به آیندهشون فکر نکرده بودن، چون همون لحظه مارشملوشون رو خوردن، لذت لحظه‌ای وای چقدر خوشمزه بود، تحمل نداشتن این لذت لحظه‌ای یه کمی صبر کنن تا بیشترش رو به دست بیارن. لذت هیجانی و آینده نگری نتیجه قشنگ این تست روانشناسی، آزمایش مارشملو. توی اینترنت هم میتونید سرچ کنید، بیشتر در رابطه باش بخونید. تفاوت ما توی موفق شدن، تفاوت ما توی گریون بودن چشمامون یا برق زدن از شوق قبولی توی یک رشته، توی یک موقعیت، بهترین شدن توی همون موقعیت شغلیمون، به خاطر اینه که ما چقدر آینده نگریم، ما چقدر لذت لحظه‌ای رو دوست داریم. و تو چقدر رفیق من لذت لحظه‌ای تو دوست داری و چقدر آینده نگری؟ آی دکتر من نمیتونم درس بخونم، آی دکتر خستم، آی دکتر نمیشه، آی دکتر من معتاد به گوشی ام، آی دکتر فلان. بچه‌هام همینطوری بودن دیگه. دیدید واه، یکی برمی داشت یه گاز کوچیک از مارشملو میزد، یکی میرفت یکی از دور نگاهش میکرد، یه کوچولوشو برمی داشت میخورد، یکی کلا هم اول همشو خورد. شما هم خیلیاتون دقیقاً مثل اون بچه‌های هستید که حوصله اینو ندارید تحمل کنید. حالش نیست که صبر کنیم برای چیزای بیشتر، صبر کنیم برای موقعیت‌های بهتر، صبر کنیم واسه یک زندگی بهتر. هر چیزی همین لحظه داری و میخوای استفاده کنی. گوشی داری تو لحظه میخوای بچرخی توی اینستاگرام، خیلی خفه. خدا منم بعضی وقتا میرم توی اکسپلور میچرخم، انقدر باحاله، انقدر درگیر میشیم. لذت لحظه‌ایه. دوست دارم تمام زندگیم اینطوری باشم. 2 مارشملو بهم نمیدن، به خدا هیچی بهم نمیدن. 10 سال آینده هیچ چیزی تحویل شما داده نمیشه. یه مارشملو داشتی، خوردی، تموم شد. آقا تمام. 10 سال دیگه باید بشینی در و دیوار رو نگاه کنی، در صورتی که دوستای دیگه‌ت یه کوه مارشملو دارن و دارن از اون استفاده میکنن، خوشحالن و دارن از اون استفاده میکنن. یه سری از ماها واقعا فقط زنده ایم، فقط زنده. یه لیوان آبی که یک ماهی از سرش گذاشتیم توی لیوان آب، اون ماهی که توی این لیوان آبه اگه سرش رو آب باشه نفس میکشه، داره نفس میکشه، زنده است، تنفسشو داره، واقعا هم مشکلی نداره، اما فقط زنده است. یه سری از شما هم فقط زنده اید، فقط زنده ایم که از همون لحظه، از همون آبی که توی لیوان گذاشتن برامون، از همون استفاده کنیم. هیچ وقت نمیخوایم از این لیوان بپریم بیرون و اگر دور اون لیوان یک دریا باشه بخوایم توی اون دریا زندگی کنیم. نه، همون لحظه، همون آبی که توی لیوانه، همون گوشی که در اختیارته، همون فیلم و سریالی که در اختیارته، همون چرخیدن و خوش گذروندن و به بتالت گذروندن، همینو میپسندی. فقط زنده ای، نمیخوای بپری بیرون بری توی دریا. و پریدن بیرون یه سری ریسکایی داره دیگه. اون بچه هم ریسک کرد، صبر کرد تا مارشملوهای بعدی بهش داده بشه، تحمل کرد، سختی کشید. دیدی یه کمی خودشون رو فشار میدادن، واقعا بعدشون داشت میگذشت، مارشملوشون رو نخوردن و جایزشون رو گرفتن. تو چقدر حاضری صبر کنی؟ تو چقدر تحمل داری؟ تو چقدر میتونی خود کنترلی داشته باشی؟ فاصله تو با رتبه 10 رقمی با رتبه 1 رقمی 1 کلمه است. چقدر خود کنترلی داری؟ چقدر میتونی صبر کنی؟ چقدر تحمل داری؟ توی همین اتاقی که استودیوی من هست کلی تجهیزات گذاشتم. 100 نفر کارمند توی مجموعه ما دارن از توی همین اتاق مدیریت میشن. همون گوشه 6 سال پیش من داشتم درس میخوندم و یک خودکار دستم بود. همین الان به خود بیرون داشتم از پنجره نگاه میکردم. از پنجره اتاق من اون ته توی دور دسته که نگاه میکنی یک مدرسه‌ای هست. دقیقا یادمه صبح ها ساعت 5 صبح که پا میشدم میرفتم اونجا و بیرونه که نگاه میکردم هیچ نوری نبود، هیچی. یه انباری روی آخرین طبقه اون مدرسه بود، همیشه چراغش روشن بود و من نگاهش میکردم و زجر داشتم میکشیدم. ساعت 5 صبح همه خوابن،
همه خواهیش کسی حتی نبود بگه تو بیدار شدی تو اینجایی فلانی. آره سخت بود. و الان توی همون اتاقی که 6 سال پیش بودم الان 180 درجه به توان 180 درجه وضعیت من فرق کرده. یه مارشملو همون لحظه داشتم. مارشملوی من خوابیدن بود اون لحظه تا ساعت 11 صبح بخوابم. نمیخواستمش. گفتم نمیخوام. من تحمل کردم و شرایطم توی 6 سال بعد 180 درجه فرق کرده. 1000 درجه فرق کرده. ببین رفیق، خود کنترلی یک مهارته. بچه‌هایی که اونجا بودن دیدید چیکار میکردن؟ طبق تحقیقات علمی واقعا راه حل این که شما بتونید خود کنترل خود کنترل بشید و کنترل بیشتری روی ارادتون به دست بیارید. بحث ما امروز اراده است. اراده چرا یک سری ضعیفه و اراده یک سری ها قوی. همین خود کنترلیه. چیکار میکردن اون بچه‌ها اون 1/3 که صبر کردن واسه مارشملوی دوم؟ خیلی ساده بود. کاری که کردن این بود که چشماشون یه سری میبستن. دیدید چشماشو میبست روش اون طرف میکرد که نبینه. یک سری ها حواسشون رو پرت میکردن، در و دیوار رو نگاه میکردن که نبینن. دقیقاً راهکار تو هم همینه عزیز دلم. چقدر در رابطه با لایف استایل باتون صحبت میکنم. یک موقع‌هایی اگر دوست داری خود کنترل باشی باید نبینی، باید حواستو پرت کنی. ببین مثلا یه کسی که معتاده و سیگار میکشه میخواد ترک کنه، میخواد خود کنترلی به دست بیاره. نمیتونیم بهش بگیم که خب آقا برو مثلا با همین دوستای قدیمیت بگرد، هر شب 24 ساعت توی محیطی باش که همه دارن سیگار میکشن و خب تو سعی کن خود کنترل باشی. نه، احتمال اینکه این فرد اینقدر اراده داشته باشه کمه. بالاخره تحریک میشه، لذت لحظه‌ای همون موقع رو میخواد. ولی راهکار قشنگتر اینه که آقا توی اون جمع نباش. حواستو پرت کن. جایی باش که این موقعیت واسط پیش نیاد. تو چقدر خود کنترلی؟ تو چقدر میتونی از تایمای روزت استفاده کنی؟ چقدر میتونی قوی باشی؟ چقدر میتونی قدرتمند باشی؟ چقدر میتونی استفاده کنی از وقتت؟ گوشی دورت، 1000 تا فضای مجازی داری، 1000 تا دوست مختلف داری باهاشون چت میکنی، هر روز دوستا زنگ میزنن بیاید بریم بیرون فلان. یک محیط و لایف استایل فوق العاده شلوغ میخوای اینجا اراده داشته باشی؟ عمرن توی این شرایط بتونی. بحث ما بحث اراده بود و بحث آینده‌ای که قرار مارشملوهای زیادی بهتون بدن و کی حاضره تحمل کنه تا به اونها برسه؟ کسی حاضره که ارادهشو بتونه قوی کنه. کی میتونه ارادهشو قوی کنه؟ کسی که دورش خلوت باشه. گرفتار گوشی، گرفتار عشقی، گرفتار دوستی، گرفتار فیلمی، گرفتار سریالی، گرفتار خوشگذرونی، روزی میتونی ارادهتو قوی کنی که اینا رو از زندگیت بزنی کنار. تمام اینا رو بزنی کنار، گوشتو بذاری کنار، فضاهای مجازی تو حذف کنی، بدی گوشیو دست مامانت بابات خاموشش کنی، روزی نیم ساعت استفاده کنی، به دوستات بگی من نمیام بیرون، از تمام چت ها لفت بدی. این میشه اراده یعنی این که زندگی تو خلوت کنی. همیشه من این موضوع میگم، بازم تکرارش میکنم. یک سری از ما آدما حقمونه فقیر بمونیم، حقمونه بدبخت باشیم، حقمونه که واقعا اذیت بشیم. چرا؟ چون توی یک سالهایی از زندگیمون به هیچ چیزی فکر نکردیم. چون توی تمام سالهای زندگیمون همون مارشملویی که جلومون بوده رو خوردیم، همون لحظه رو فکر کردیم. وقتی بقیه داشتن صبر میکشیدن، وقتی بقیه داشتن تحمل میکردن، ما نشسته بودیم میخندیدیم هر کر و مارشملومون رو میخوردیم. تفاوت پس عدل کجاست؟ عدالت کجاست؟ پس تویی که نشستی هم از تمام لحظاتت لذت بردی، هیچ موقع سختی نکشیدی با کسی که این همه تلاش کرده، این همه صبر کرده، این همه اراده داشته باشه. جایگاه تو با جایگاه اون باید یکسان باشه. واقعا زهی خیال باطل. عدالت داره این دنیا. اون به چیزای خوب میرسه. اونی که صبر کرده، اونی که دورش رو خلوت کرده، اونی که از لحظه حالش گذشته تا به چیزای خوب برسه، بعد اونقدر از لحظه های حالش استفاده میکنه که تو هیچ وقت بهشون دست پیدا نخواهی کرد. سوال ما، آینده نگری یا به لحظه حالت فکر میکنی؟ هیجان لحظه ای همون مارشملویی که جلوته، همون خوابیدن تا ساعت 12 ظهر که خیلی حال میده، یه مارشملویی که آماده است جلوت، اونو ترجیح میدی یا نه صبح زود بیدار شدن، درس خوندن، خسته شدن، با دوستان نرفتن بیرون، مهمونی نرفتن بیرون، ولی 2 سال بعد یه کوهی از مارشملو بهت بدن؟ کدومو میپسندی؟ بستگی به خودت داره. هر کدومو بپسندی آیندت مشخصه. قربونت بشم. آیندت اگر لحظه رو بپسندی،
اینه که هیچ موقع دستت باز نخواهد بود، هیچ موقع موقعیت شغلیت عالی نخواهد بود، هیچ موقع اونقدر وسع اقتصادیت بالا نخواهد بود که هر کاری کنی هیچ موقع اونقدر افتخار برای خودت نداری که بخوای به بقیه بگی. 1 سال 2 سال تحمل واسه یک قضیه‌ای صبر کردن و بعدش یک کوهی از امکانات، یک کوهی از پول، یک کوهی از موقعیت‌های شغلی، یک کوهی از زندگی خوب، یک کوهی از خوشبختی. خیلی ساده است. هر کدوم رو بپسندی نوش جونت عزیزم. بدبختی رو میپسندی نوش جونت، خوشبختی رو میپسندی نوش جونت. یه موقع‌هایی واقعا دست ما نیست، همون اطرافیانی که دارن بهت میگن دارن اذیتت میکنن. والا دنیا 2 روزه، کنکور افتضاح، بی‌عدالتی، تقلب میشه، ولش کن. حالا یه روز بریم بیرون که چیزی نمیشه، حالا تو درس نخون، رقیبات بهشون میگیم ازت نزنن جلو. آره، یه سری حرفا و دوستای افتضاحی که دورته ممکنه تو رو به لحظه های حال وابسته کنه، نذاره تحمل کنی، نذاره صبر کنی واسه یه کوهی از مارشملو که منتظرته. زندگی ما، روانشناسی لایف استایل و موفقیت ما اثبات شده است، آزمایش ها مشخصن و این روانشناسی رو میشناسی تو الان. چطور باش برخورد میکنی؟ بازم سرتو میخوای بکنی زیر برف، واقعا حقته که بعدها چیزی نداشته باشی. واقعا یک سری از ماها که نمیخوایم قدم برداریم، نمیخوایم یه مقدار سختی بکشیم، نمیخوایم صبر کنیم، همیشه میخوایم همون ماهی باشیم که فقط سرمون تو لیوانه، واقعا حقمونه تا آخر عمر تو یک لیوان زندگی کنیم. هیچ موقع به دریا حقمون نیست برسیم. سالهای بعد از این تحقیق یک سری تحقیقات مکمل هم انجام شد. مثلا برداشتن همین بچه‌هایی که بهشون مارشملو داده بودن و قول داده بودن که آقا ما برمیگردیم و بهتون مارشملو میدیم، به یک سری ها آخر کار گفتن که آقا ما الکی گفتیم، مارشملویی نبود. و دوباره این آزمایش رو از اول انجام دادن و گفتن خب دوباره چند روز بعد بیاید یه مارشملو دارید، ما میریم و وقتی برگشتیم مارشملو بهتون میدیم. اینجایی که بازم شرایط فرق کرد، خیلی قشنگتر شد جریان. اون بچه‌هایی که بار اول تحمل کرده بودن، یه تعدادیشون بار دوم تحمل نکردن. چرا؟ چون تجربه یک شکست داشتن. روانشناسی ذهن ما همینقدر ساده است. اگر کسی بودی که تا الان شکست رو تجربه کردی، داری توی مسیر بدی قرار میگیری، داری ذهنتو، خودتو، جسمتو همه رو گول میزنی. چرا؟ یه تجربه شکست از قبل داشتی، یه تجربه بدقولی داشتی و الان شکاکی به همه چیز. و الان وقتی شکاکی دیگه ریسک نمی‌کنی، دیگه تحمل نمی‌کنی، همین لحظه رو استفاده می‌کنی و این فوق‌العاده اشتباهه. و این چیزیه که تحت عنوان درماندگی آموخته شده. توی پیج اینستاگرام، توی یک آی جی تی وی، توی یک لایومون این موضوع خیلی بازش کردیم. درماندگی آموخته شده یعنی اونقدر شکست خوردیم که یاد گرفتیم درمونده باشیم. دیگه ریسک نمی‌کنیم، دیگه تلاش نمی‌کنیم، دیگه کاری نمی‌کنیم. اگر جزء این گروه دومی که گفتم هستید، فکر کنم آخرین آی جی تی وی پیج اینستاگراممونه، حتما برید اونجا اونم ببینید. راهکارا رو گفتم و بهتون گفتم که باید چی کار کنید. مرسی که گوش کردید. نظرتون رو حتما این زیر واسم بنویسید. چقدر ویدیو کمکتون کرد. توی قسمت بعدی از کنکوری بی‌نهایت، دوره رایگانی که در اختیار شما قرار گرفته، میریم سراغ برنامه ریزی. این صحبت‌ها رو کردم تا اول ازتون مطمئن بشم تویی که این دوره منو شروع کردی و با من میخوای حرفه‌ای برنامه ریزی رو یاد بگیری، لااقل تفکر درستی داری، آینده نگری نه لحظه نگر. مارشملو تو نمیخوای همین الان بخوری تمومش کنی، میخوای صبر کنی، با من صبر کنی تا آموزشت بدم، تا بریم با هم جلو و آخر کار یک کوهی از مارشملو داشته باشیم، یک کوهی از جایزه که اون موقع به خودت افتخار کنی. اگر جزء گروه اول هنوز هستی، قسمت‌های بعدی این دوره به درد تو نمیخوره. ولی اگر تصمیم گرفتی جزء گروهی باشی که صبر میکنن، تحمل میکنن تا بهترین چیزا برسن و ارادهشون قویه، همراه من باش.